ये ना माशाल्लाह बारिश तेज شده مورینجی بارش تیز شد. من به قبرستان رسیدم، بارش تیز شد. ماشاءالله بارش تیز شده. تا از این چبوتره ما هم دوم پناه گرفتم. قد از ما 3 نفر دیگه مسته. اینا داود خانم قد از ما است. ها داود یک قدم میلرزه تو. ها داود یک قدم میلرزه. ماشاءالله بارش تیز شد. اینا ماشاءالله فقط بگی قد بانچی او میندازه. یہ است هزاره قبرستان علمدار روڈ کوئچه. اینا نظاره بارش بهار کنین. داود از اینجی سرکشک مونه. ها داود کای عرصی بونی. ها عرصی تو کایا. نموگا پوچکی عرصی مونه. داود عرصی تو کایا. مورا کوی مونی دارسی خو. ها داود دارسی خو مورا کوی مونی. دوم آباد. اونا داود گفت دوم آباد درسی مایا. او داود درسی خود چیز پخته بونی. بگی اینا داود درسی خود چیز پخته بونی. بگی مامانی نیچ میرزون میره. نان بوچه واو گوچ داود. اونا گفت ما درسی خو نان بوچه پخته بونم. ای درسی یکی نان بوچه پخته بونه داود. آخر یه عرصی داود است. نان بوچه پخته بونه درسی خو. داود درسی خو مورا کوی بونی. اونا شرم خورده. داود درسی خو مورا کوی بونی. ما نان بوچه کلو خوش دارم. داود ما نان بوچه کلو خوش دارم. مرا کوی کو. اونا سر خوشور میدم اونگه تو را کوی مونم داودم بادشاه آدم است. ماشاءالله داوده. استاد نام شما؟ محمد حسین. ماشاءالله اینجی در کجا میشین؟ هزاره تاون پاز اونجم دین بروری هزاره تاون. خب ماشاءالله ما شما رو ویلکم مگی در اینجی دلمدار روড هزاره قبرستان اینجی ویلکم مگی. شما میمان از ما هستین در اینجی. شما هم دین اینجی از امروزنه بارش تا از چبوتره پناه گرفتین. ماشاءالله درباره امروزنه بارش شما چی بگین؟ یار زبردست باریشه. خدا کنه که انشالله هم بلده غریب کسا خیر باشد هم بلده امیر. خدا کنه بارش ثمری خیر داشته باشد انشالله. بسیار زبردست باریشه، بسیار مزه‌دار باریشه، میده باریشه، خوب تیز باریشه. ماشاءالله تیز بارش شد. انشالله که خدا کنه قدری بارشا خیر بایا برای تمامی مسلمانان. انشالله که برای خاص برای پاکستان انشالله خیر باشه. بالکل آمین آمین. بسیار مهربانی تشکر. اور بارش است رحمت پروردگار. بیشک اور رحمت پروردگار کی زیاد شد بس عذاب جور مشه. زیاد شد. رحمت پروردگار کی زیاد شد سیلاب مایا بس زیاد نشونه. زیاد رحمت پروردگارم بس عذاب جور مشه. هر چیز مگد اندازه نکی از پای مندازه. همون داره نه استاد. مگه هر چیز اندازه نکی از پای مندازه. نمی در زیاد رحمت پروردگارم عذاب جور مشه. اگر زیاد تیز بارش کنه زیاد بارش کنه سیلاب مایا نه. سیلاب مایا بسیار نقصان مونه. همون که چند دیر پیش بارش کرد بسیار نقصانات کرد مابین کویته طرفی لکپاس. یک بلوک خانه را برد، مردمه را برد، یک بلوک مال مویشی ضایع شد. تو اینا عذاب است بس نه. یا هر چیز مگد اندازه. خب بسیار مهربانی تشکر استاد. داود تو درباره امروزنه بارش چی میگی؟ داود درباره امروزنه بارش چی میگی تو؟ چی نظریه داره؟ بگی یک دو گپ بگی.
بگی داود بگی ها بگی 2 سال گذشته بارش نکردی بارش ساخت شده بگی داود بگی داود درباره امروز نه بارش چی میگی نه که بارش شروع است ماشاءالله بارش هم تیز شده ها داود شرم خورده گپ نمیزنه ها نه داوود حال یخ گرفته بنده خدا نه یارتیشم نزدیک شده نه اوه همزوی در خود کو سیریاس میگیره مگه خانه قصور مگر اونا خبر شد بس اینیه کی ها نگو یک شک نگره و نیزما داود همزو خاطر داود خود کو سنجیده گرفته گپ نمیزنه خالی مسخوندی بونه یعنی ماشاءالله بارش بسیار تیز شده یعنی توق سیلاب هم دو شروع شد ماشاءالله توق چیا و مای از بال یعنی گیر درخته یعنی توق بقد بگی شرچای مای از بال توق بقد شرچای وری بارش کم روک شونه بوری به شما را سیلاب هم نشان بیدم از بال او نه بال کو از اونجی یقینا سیلاب هم مایا ماشاءالله بارش بسیار تیز است ماشاءالله بارش شده تیز شده بقد بگی خد بالچی او میندازه ماشاءالله مردمان واپس رہی ہے توکن اونا کمدا بلے موٹر سائیکلا پیدل اینا واپس رہی ہے کیواگ رفته طرف دشت بارش ماشاءالله بسیار تیز شده बचाया वा वैला कदा वापस रही है भले मोटरसाइकिल ये ना ये मु جای است باکول می جای کی جور کدد که ما ویدیوش جور کددم شما را نشان دادم ویدیو یزی ما بین چینل ما است باکول می جای جور کدد حالی باز بارش کده سیلاب هم ده جای خراب کده تو چی قدر خراب کده ماشاءالله چی تیز سیلاب مایا شما را نشان بیدم هنا چی کلان سنگا ورده هنا سیلاب طرف تا رہی ہے هنا یہ سیزی بلے قبرستان رہی ہے یعنی اس سے سیلاب بلے قبرستان رہی ہے استا توخکن هنا یعنی سیزی بلے قبرستان رہی ہے بلے زارہ قبرستان اینجی بولا با بارش هم دا سنگار زیاده ورده سیلاب بله قبرستان رہی ہے توخن بله زاره قبرستان
این از بالچیا و مایه ماشالله. این شمار از اینجا نشان بدم ولی قبرستان چقدر آب رفته و نتوخین معلوم میشه. ولی قبرستان بسیار آوری مزید آوری است. این از اینجا ولی قبرستان ولی قبرستان هم بسیار آب رفته. این از اینجا آوریه ولی قبرستان شمار نشان دادم ما. این موتورسیکل والا ایران پساو مندن که چطور تیر شونیم و سری شاوم است تاریکم شده راییه. یعنی بسیار آب ولی قبرستان رفته.